جنگ طرف برنده ندارد. جنگ بذر کینه می کارد. بذرها ریشه می دوانند و ریشه ها بنیان زندگی ها را برمی اندازند. جنگ زخم بر قلب ها می گذارد. داغ بر دل ها می نشاند. جنگ رنگ ها را از زندگی می زداید. جهانی می شود خاکستری، پر شده از خاکستر هزاران داغ سوخته. و این بار در جای دیگری از این کره سبز، در خانه من. آن روز صبح با آرامش زیاد و با وسواس فراوان میز صبحانه برچیده شده را پاک کردم. با هر حرکت دستم فکر می کردم آیا باز هم روزی غذایی بر این میز با شادی چیده خواهد شد؟ به شمعدانی پشت پنجره آب دادم و در حالی که بر برگ‌های آن دست نوازش می‌کشیدم فکر کردم آیا دوباره برگ‌های سبز پشت این پنجره خواهد رویید؟ برای کبوتر پشت پنجره دانه ریختم و فکر کردم آیا روزی دوباره آوایش را در صبحگاه پشت این پنجره خواهم شنید؟ برای آخرین بار به خانه‌ای که با سالها رنج و زحمت ساخته بودیم و غم‌ها و شادی‌هایمان را در آن شریک بودیم نگاهی انداختم. آیا دوباره کودکانمان در آن خواهند خندید؟ تکه‌ای از قلبم را آنجا جا گذاشتم و در حالی که قفل بر در می‌زدیم فکر کردم آیا دوباره قفلی برای باز کردن خواهد بود؟ تکه دیگری از قلبم را با بغضی در گلو در کوچه جا گذاشتم. تکه‌ای را در محله پر از زندگی، تکه‌ای را در شهر. روزی دوباره تکه ها در کنار هم خواهند تپید. چه خوش گفت سهراب. جای مردان سیاست بنشانید درخت تا هوا تازه شود.